میخوام ازت تصور کنی زندگی رو بدون حروف و اعداد. صبح که از خواب بیدار میشی و ساعتتو میبینی هیچ عددی روش نیست. گوشیتو چک میکنی، وارد شبکه‌های اجتماعی میشی بدون هیچ حرف و کلمه‌ای. توی شهر قدم میزنی، هیچ ماشینی پلاک نداره، هیچ تابلوی راهنمایی نیست، مغازه‌های جسمی ندارن. به دنیای بدون تایپ و حروف خوش اومدی. حالا ازت میخوام به تمام حروف و اعدادی که در طول روز میبینی دقت کن. پشت تک تک اینا یه طراح حروف و تایپوگرافر هست. ما اینجا در تایپ و تاک قرار نیست از حروف صحبت کنیم. قرار از طراحای حروف بگیم و اونا رو بیشتر بشناسیم. کسایی که با ما و اطراف ما زندگی میکنن و معمولا به کارهاشون شناخته میشن، اما کمتر کسی از زندگی و کارشون باخبره. به فصل اول تایپ و تاک خوش اومدی. مهمون امروز ما مهدی ارشادی، طراح حروف و تایپوگرافر. قراره با هم دیگه گپ بزنیم. من چه خوشنویسی اونجور جستجو نمی‌کنم. اتفاقا توی بدنویسی یا چیزی شبیه به این دنباله یه سری فرم جدید می‌گردم. جالب بود برام، هم تایپ رو توی کاربرد درست داریم و هم خوشنویسی رو. از جمله جاهایی که این دوتا توأمان میتونن با هم دیگه حضور داشته باشن. من دارم به کارهای اخیری که انجام دادم فکر میکنم، اکثرا از فقدان اومد. تو چطوری این خلاقیت رو برمیگردونی به زندگی؟ آدم‌ها دوست دارن خوش خط باشن. هرچند من یه جاهایی ترجیح اینه که برن اون بداهگی‌ها رو بهش برسن. برای من جالبه که ما هر چه از حروف فاصله میگیریم مجدد به آره برمیگردیم به حروف. ناگزیره. سلام، خوش اومدید به تایپ و تاک. مهمون امروز ما مهدی ارشادی، طراح حروف و تایپوگرافر. قراره با هم دیگه گپ بزنیم. ما اومدیم امارت میرزاخانی و بریم داخل ببینیم چی در انتظارمونه. مرسی از حسام بابت تصویر. جناب میرزاخانی سلام. سلام ارچو. ارادت. به شما. احوال شما؟ خوبی؟ قربان شما. قربان شما. خوشبختم. خوش اومدین به تایپ و تاک. بزرگوارین، خیلی ممنون. سلامت باشین. مرسی از شما که میزبان ما هستی. خواهش می‌کنم، در خدمتتون. چند وقت امارت میرزاخانی مشغول به فعالیت؟ عرضم بزرگ ما 2 سال و نیم هست که در این ملک در خدمت عزیزان هستیم. در واقع مؤسسه فرهنگ هنری هستیم با عنوان افتخار آفاق و فعالیت‌هایی داریم که خب تمرکز و تخصص خودمون حوزه موسیقی سنتی است. ولی خب تو ژانرهای مختلف فعالیت داریم. تو ملک هم خب طبقه پایین و همکف کافه رستوران هست که پاتوق باز اهالی موسیقی و هنر هست. بالا آموزشگاه موسیقی داریم، فروشگاه ساز داریم، فروشگاه محصولات صوتی تصویری داریم. یه پلاتو داریم که تمرینات موسیقی، تئاتر و بعضی موقع اجرای موسیقی هم برگزار میشه. زیر زمین هم کارگاه سازسازی دیگه. تمام حوزه‌ای که داریم فعالیت میکنیم ما یک جا جمع‌آوری کردیم که خیلی پکیج جالبیه و بعد از شما تشکر کرد بابت این فراهم کردن این پاتوق برای اهالی هنر، خصوصا اهالی موسیقی. زنده باشین. ممنون از شما که میزبان ما هستید. شما سلام. متشکرم. ما شما رو باز می‌بینیم مجدد. ارادت. قربان شما. بریم سراغ مهمون این اپیزود. آقای ارشادی چطوری مهدی؟ سلام چطوری؟ حالا احوال خیلی خوش اومدید. مرسی از دعوتت. سلام. مخلصم، خیلی خوش اومدید. قربونت برم. مرسی. حالت خوبه؟ حالت چم؟ خوبیم شکر. چه خبره؟ سلامتی؟ لوکیشن رو حال می‌کنی؟ لوکیشن عجیب و غریب و با صفا و عشق مثل خودت. فدات بشم. مرسی. آره اینجا نوار کاست‌های قدیمی و حالا دیگه خیلی چیزای موسیقیایی زیادی در جریان. میز جالبی با اسم جالبتر، میز شهناز. آره اینجا هر میزی به اسم یکی از گوشه‌های موسیقی ایرانیه و خیلی جذابه برای من. حس خیلی خوبی داره، ضمن اینکه این فضا هم هماهنگه با اینجا. علتی داشته میز شهناز انتخاب کردی؟ شهناز خب نوازنده تاره و خب یه گوشه هم هست، گوشه شهناز و دوست داشتنیه دیگه. هم نوازندگیش دوست داشتنیه جلیل شهناز، همین که با شجریان زیاد کار کرده.
خلاصه خیلی باحال. آره خودت هم اهل موسیقی هستی؟ کار میکنی موسیقی؟ یه کوچولو، خیلی کم. چه سازی؟ یکم تار. آره جالب. تار. پس بی‌دلیل نیست انتخاب شهناز و کاری که انجام میدی. درود زنده باشی. آره مرسی. سلام مرسی، متشکرم. به غذامونه و اینم از من نوشیدنی. دم شما گرم. عالی آقا، دم شما گرم. خیلی دیزاین باحالی داره. آره نگاه، یه دیزاین خیلی جذاب و متفاوت نسبت به جای دیگه، یعنی خیلی هماهنگ، همه چیز دیزاین شده، کانسپت و آره داخلش هم بتونیم ارائه هماهنگی کن. آره مثلا دمنوشاشو از سازای ایرانی گذاشته، شورانگیز و سرنا و چوبور و بربط و خیلی جذابه. و توی این منو بذار باز کنم. چی انتخابت؟ من ترجیح میدم الان یه شربت بخورم. آره. هوا یکم گرمه. آره. البته اینجا خیلی خنکه ولی خب کلا هوای بیرون یکم گرمه. توی شربت اومده از دستگاه‌های موسیقی صحبت کرده. مثلا ماهور داره، ماهورش میشه لیمو تازه و آلوئرا و نعنای تازه. من توی این منو سگاه رو انتخاب میکنم، خاکشیر و تخم شربتی و اینجوری. ببین انتخاب تو چیه؟ سگاه انتخاب مهدی ارشادی و نوا. گل رز و بید مشک و گلاب و ایرانی فضا. آره از نوا و سگاه. خیلی عالی. جالب بود برام این قضیه کاربردی که ما همش باهاش سر و کار داریم اینجا اتفاق افتاد. یعنی ما هم تایپ رو توی کاربرد درست داریم و هم خوشنویسی رو. آره. خب از جمله جاهاییه که این دوتا توأمان میتونن با هم دیگه حضور داشته باشن. تو خیلی به طور مثال بسته‌بندی‌هایی مثل پفک یا چیزی شبیه به این، خب طبیعتا ما خوشنویسی رو نمیبینیم. آره. نهایتا مثلا توی کوکاکولا این اتفاق افتاده که یکم نزدیک به خوشنویسی ها اینها، ولی زیاد مرتبط نیست سولز با کوکاکولا. آره حالا اون ارتباطشون به کنار، ولی به هر حال از خوشنویسی استفاده شده. ولی خب جای دیگه ما این استفاده همزمان رو از در واقع فونت و خط یه جا بیشتر توی کارهای موسیقی و اینها داریم. و اینجا هم خب میبینیم دیگه عنوان‌ها خیلی گاهم با خط نوشته شده، بعض وقتا با فونت نوشته شده و خیلی برای من جذابه. اصلا تایپوگرافی هم داریم حتی. آره کارهای تایپوگرافی های خیلی جذابی وجود داره. مثلا این نواری که اینجا هست نوشته محمد رضا شجریان چارگاه جمعه، که اون بالا هم روبرو میبینیم. خیلی اون موقع این کار رو انجام بدی خیلی جذابه. آره. و برای شجریان میدونی آره خیلی متفاوته و خیلی برای من جالبه که اینطوری هم دیدن، چون عمدتاً شاید اینجوری باشه که آقای شجریان رو با نستعلیق و اینها بتونیم شکست نستعلیق و نستعلیق. پشت سر من هم چند تا در واقع آلبوم هست که اینا از تصویر استفاده نکردن، صرفاً تایپ. آره حالا خوشنویسیه، بعد اینجا سورس استفاده کرده ولی یه انگار سورس یکم ایرانی تر شده. دقیقاً. یعنی یه چیزایی بهش اضافه شده که خیلی کار جذاب کرده، که آلبوم گل‌های تازه است. یکم این آلبوم 37 هست که مجموعه ای از ترانه ها و در واقع موسیقی هایی بوده که توی 50 سال سلطنت پهلوی مثلا اینجا جمع شده. 37 ترانه. آره. 37 خواننده و حالا تو رادیو اینها عمدتاً خوندن. این پایین 3 تا در واقع آلبوم هست که یکیش هر 3 تا گل‌های تازه است، یکیش برای عبدالوهاب شهیدیه که ایشون هم خواننده بودن، و یکیش برای شجریانه که خب اون موقع با اسم سیاوش شجریان، یا بهتر بگیم قبلترش سیاوش بیدگانی، با این عنوانهای شجریان توی موسیقی ایران وارد شدن و بعدها در واقع اسم رو تغییر دادن، ولی حضور اولیه‌شون با سیاوش بیدگانی بود. حالا توی این آلبوم سیاوش شجریان خورده. چه جالب دیگه. کم کم داشتم اسم شجریان میومده بالا. و جالب برای من این همنشینی موسیقی و حروف
چیزی که این سالها هرچی اومدیم جلو کم رنگ‌تر شده انگار. این اتفاق آره چرا به نظرت؟ البته که کار کرده، مثلا فکر می‌کنم مجید کاشانی خوب روی این موضوع کار کرده توی آلبوم هایی که موافقم. آره توی کار گرافیکش خیلی خوب این کارو پیش برده هست، ولی خب بله انگار شما خیلی شده انگار. کمتر قبلا انگار یه شده. روتینی بوده که و الان اینجوریه که خب شاید چاپ نمیشن دیگه، به صورت نوار این دیجیتال شکلی شده در ماجرا. نمیارن. آره یکم دیجیتال، خب اونجا اتفاقا فضای فونت و اینا بیشتر داره استفاده میشه و کار تایپوگرافی بیشتر هست تا خوشنویسی و چیزایی این شکل. آره ولی حضور داره. آره شاید ما کمتر این شکلی میبینیم. ببین برای من حس نوستالژیکی داره دیگه، دیدن این همه نوار اینجا با این عنوانای جذاب و بعضیشون واقعا خیلی آوانگاردن، مثل چیزی که اینجا وجود داره. خب این اصلا دقیقاً نوع برخوردی که کردن، یا این بالا مثلا از کوفی استفاده کردن. آره خیلی جذابه. تو ترجیح میدی که اگه پروژه‌ای بهت سفارش داده شه تو همین حوزه موسیقی باشه، یعنی دغدغت هم هست که این کار انجام بدی، یا نه شاید حوزه تصویر و سینما؟ یا خب اونا تا به حال به من سفارش داده نشده چنین چیزی. من بیشتر فعالیتم روی ترجیحم روی فونته تا مثلا کار تایپوگرافی و اون شکلی. خب اگه فونت رو انتخاب کنیم چی برای این کار؟ یعنی برای این فضا بخوام استفاده بکنم احتمالاً باید شروع کنم بسازم، یعنی به تناسب اون محتوا و موضوعی که حضور داره من باید بشینم ببینم میتونم یه کار جالب، حالا یا تایپوگرافی یا یه تایپفیسی. خیلی دوست دارم این اتفاق بیفته، یعنی بیاد یه آلبوم یا چیزی شبیه به این، یه کار موسیقیایی یا یه فیلم که تیتراژ بیاد از یه تایپفیس خوب استفاده کنه. یعنی براش سفارش داده بشه. البته بعضی وقت این اتفاق میفته. آره ولی بعضا خوشنویسیه. آره بیشتر خوشنویسیه. حالا بعضی از گرافیستا اینجوریه که بر اساس ذوق و سلیقه‌ای که دارن میان شروع میکنن مثلا اون تیتراژ رو خودشون مینویسن و به نظر من جذابه. همیشه برای ما اون انتهای فیلم که اسما میومدن خب میخوندیم کیا بازیگر بودن کیا کارگردانی کردن، خلاصه که حضور داره. اصلا فرم جذاب باعث میشه مخاطب پای تیتراژ آخر بمونه به نظرم. آره نمونه خیلی جدیش تو ذهن من گادفادره دیگه. توی عجب نمونه‌ای هم هست. آره تو فیلم سینما خیلی جذاب اون تایپس و خیلی باحال میشه اگه توی آلبوم‌های مثلا موسیقی، حالا شاید دیگه این حس نوستالژیک نباشه ولی باحاله اگر چنین سفارشی وجود داشته باشه. یعنی به نظرم به این سمت بریم خیلی جذاب میشه. من یه باقالی پلو میخورم با کته. این منو خیلی عجیبه. رکورده؟ آره خوبه باحاله. آره چرا تو چی گفتی صبحان؟ من نوا. آقا منم سگا. من چی بودم؟ تو بلوها چی؟ بلوهاوایی. آره اون یه ذره فرق میکنه با رفتارش فونتیه. ما مثل خوشنویسی رفتار کردیم. سنتی. جالبه این قضیه حضور تایپ فیس و تایپوگرافی توی مدیوم‌های دیگه و ترکیب این دوتا با هم جالبه. راجع به حروف و طرح حروف حسابی گپ میزنه. میخوام ازت بپرسم که مهدی ارشادی این روزا چیکار میکنه؟ زندگی چطوری میگذرونی؟ من این روزا یکم مشغولم پشت سیستمم همچنان. حقیقتش دوست دارم یکم فاصله بگیرم بنویسم. مدت هاست ننوشتم. بنویسی از خوشنویسیه؟ نه خوشنویسی نه، من که خب خوشنویس نیستم، خوشنویسی هم نمی کنم، ولی این دست به قلم شدنه یه لذتی داره ولو یه تجربه مثلا شخصی باشه، اصلا سفارش هم نباشه، برام خب جذابه دیگه. یه جور اون مایه حیاته واسه من و یکم کم شده. آره خلأش حس می‌کنی؟ آره خیلی پشت سیستم هم ساخت توسعه فونت اینا یه ذره باعث شده من زیادی به سیستم وصل باشم. با فضای بیرون ارتباط برقرار می‌کنی؟ طبیعت آره. یا هر چیزی خب خیلی کمتر شده دیگه. آره یعنی اینجوریه که خب کمتر آسمون می‌بینم، اینقدر دیگه همش کار انجام میدیم،
ستاره ها رو خیلی وقت ندیدم درست حسابی، یعنی اینجوری که برم واسه دیدنش واقعا. یعنی هدف این شکلی باشه واسم نشده. آره یعنی که نمیدونم نمیخوام چه جوریه نخواستن تا نتونستن. آره عجیبه. یعنی ببین اینو من اینطوری استنباط میکنم که اوکی سرشلوغی مهدی به خاطر پروژه ها باعث میشه که آدم به خودش نرسه و این در مورد هممون صادقه. یعنی وقتی اینقدر درگیر کار میشیم که آدم مستهلک میشه. آره یادت میاد که آخه دنیا چه شکلیه. مستهلک خودش یه کلمه کلمه خیلی سختیه. آره ببین تو باید این بالانس داشته باشی دیگه، یه تعادلی رو. به طور مثال شما بهترین غذا رو هم یک هفته مدام بخوری حالت بد میشه. آره حتی غذای مورد علاقه. آره. یعنی اینه که تو بایستی بین کارهایی که انجام میدی یه فضایی رو باز کنی، یه زمانی بذاری برای چیزایی که علاقه‌مندیاته، یا اساسا فاصله بگیری. حالا اینجا هم قرار شد یکم راجع به فوند کمتر حرف بزنی. آره فاصله بگیری. آره. مثلا آخه ناگزیره. یعنی من درگیر حروفم و بابا چیزای دیگه هم هست، همش حروف نیست. آره واقعا درسته که با هم دیگه ارتباط خوبی دارن، به خصوص موسیقی خیلی ارتباط خوبی داره. آره. وقتی کنار خوشنویسی مثل نستعلیق و اینو میذاری اون جایگاه خودشو داره، ولی خیلی وقتا مهمه که آدم به خودش اهمیت بده و ذهنش و آرامشش چیزای شبیه به و چیزی که راجعش صحبت می‌کنیم میگم دغدغه هممون، یعنی هممون دوچار این مشکل هستیم. واسه راه حلش چیه؟ یعنی راه حلی هم براش متصور راه حل که هر کسی خودش باید مسیر خودش رو پیدا بکنه. در واقع رسوندن این تعادله، در واقع به این تعادل رسوندن اینجوریه که هر کسی خودش میدونه اون تعادل کجاست، چه مقدار باید کار انجام بده، چه مقدار باید تفریح بکنه. طبیعتاً آدم متفاوتن. یه کسی بیشتر نیاز به تفریح داره، یه کسی بیشتر نیاز به کار کردن داره. اینه که خیلی چیز مشخص و مدونی وجود نداره که بگم باید آره نه نسخه پیچی نیست. آره. قصدم ولی میخوام ببینم که راهکار تو چیه برای این جریان. تو چطوری این خلاقیت رو برمیگردونی به زندگی؟ چون آدم به قول تو اگه یک هفته یک غذای ثابتی رو بخوری ازش زده میشه. آره. اگه یک هفته مدام کار کنی بی‌وقفه شاید اون چشمه خلاقیت بخشکه. چطور میشه که مهدی ارشادی خلاق هست ولی خب از طبیعت فاصله گرفتی؟ تو چطور اینو بالانس میکنی؟ به کجا رجوع میکنی؟ به کجا بست میزنی؟ ارجاعات هم بیشتر مثلا تو یکم تو موسیقیه. بعد گاهن یه رومانی گوش بدم، پادکست صوتی. آره این شکلی. چون واقعا دیگه اینجوری که بشنم مثلا کتاب بخونم دیگه چشمام در میاد. همینجوریش جلو سیستم هست. پادکست این شکلی و گپ زدم با دوستان رفقا اینجوری. خیلی دوست دارم بیرون برم ولی کم این اتفاق پیش میاد. یعنی اینکه همه با هم مچشن، بتونیم یه تایمی رو بذاریم بخوایم بریم بیرون یکم سخت داره هماهنگی. آره دیگه این هماهنگی سخت میشه. آره هر کسی دغدغه‌های خودشو داره. عجیبه واقعا. الان که داری میگه خیلی منو به فکر فرو میبره که ماها همه درگیر کاریم. آره. ولی از همدیگه غافلیم. بچه‌ای که توی یه موقعیت جغرافیایی هستن، حالا اینکه فضاهامون عوض میشه، شهرامون جابجا میشه متفاوته، ولی من هی به این نگاه میکنم، تو هم نگات میفته. این در واقع منویه که واسمون آوردن. من میتونم نشون بدم خیلی جذابه. پشت رو داره یا فقط یه طرفش؟ پشت رو داره. آره که این بر حالا یه چیزایی نوشتن و داشتم فکر میکردم که خب اگه اینو اینطوری به صورت در واقع دایره وار این چیدمان و لیات انجام میداد خیلی جذاب میشد تا اینکه اینطوری صاف باشه. یه نگاه دیزاینری داری به ماجرا. ولی در کل خیلی حرکتشون جالبه. آره خیلی دوست داشتنی. کانسپت، محتوا و ارائه کاملا جوره. آره. حالا توی این ارتباطه که گفتم موسیقی با حروف و اینا خیلی نزدیکه، ببین بخوام 2 تا مثال بزنم توی خط، تفاوت سولز و نستعلیق. خب این 2 تا
رفتارهای متفاوتی هستن دارن. یکیش اینه که خب تو سولز تو میتونی ترکیبات و حروف رو، حالا مفردات و هر چیزی که هست رو در هم تنیده بنویسی، اما توی نستعلیق این اتفاق نمیفته. ما گره داریم. آره گره داریم، حروف از همدیگه رد میشن و این قابلیت رو داره که این رفتار روش انجام بشه، ولی توی نستعلیق خب این شکلی نیستش. بعد اون توجهی که به مثلا حرف الف میشه توی سولز، توی نستعلیق این نیست و کشیده ها دارن کار انگار توی سولز تاکید روی محور عمودی، نستعلیق برعکس محور افقی. یعنی انگار اون زیبایی شناختیه توی این کشیدگی ها توی نستعلیق، توی سولز مثلا توی حروفی که عمودی ترن. خب البته این به زبان هم برمیگرده دیگه. تو زبان عربی حروفی که الف و لام داشته باشه خب خیلی بیشتره نسبت به فارسی. آفرین. و خب انگار اینجوری بوده که هر حرفی که حرکت میکنه مدام به یه سری ستون میخورده و توی فارسی خب این کمتر، حتی الفو خیلی کوتاه‌تر نظر میگیرن و اون کشیدگیه رو باهاش بیشتر کار میکنن. این چیزیه که مثلا خب تو سولز داریم ولی خیلی کمتر داریم به نسبت. انگار یه جور ذائقه است. اینم میتونیم در نظر بگیریم که ذائقه ایرانی تو موسیقی هم ازت مستدله. تو موسیقی هم میتونه حضور داشته باشه این. آره به چه شکلی؟ خیلی من خب اطلاع دقیقی ندارم حتی. آره شنونده هم، ولی یه جنسی از بده راجع به نوشتار مثلا بخوام بگم، انگار یه جنسی وجود داره. مثلا ما نسخ داریم، نسخ عربیه و یه نسخ ایرانی هم مثلا داریم. انگار ما هر چقدر کرو میشه فرم حروف نرمتر میشه، این به دل ما بیشتر میشینه. آره تا فرم های تیز و شق و رق و آره انگار دوست داریم که یه مقدار خوردگی توی مثلا گوشه های یک حرف حضور داشته باشه. اتفاقی که مثلا توی تیتر هم هست. تمام اصلا تیزی نداره، کامل مثلا گوشه‌های حروف گرد طراحی شده. حالا اون دلیل فنی هم داره ولی خب انگار به ذائقه ما هم خوش اومده این شکلی. نجات از تیتر چی بود؟ فونت تیتر. آره خود فونت تیتر. آره این تفاوت ذائقه اینجوری وجود داره. من دارم به موسیقی فکر میکنم از اون ور که مثلا ما توی عربی عود رو خیلی برجسته میبینیم، توی موسیقی ایرانی تار، ستا این شکلیه. آره تمایزشون چیه؟ ببین خیلی نمیتونم راجع بهش توضیح بدم چون دانششو ندارم، ولی خب شاید قبلتر اینقدر فاصله نداشتن اینا از هم دیگه. یعنی این چیزی نیست که مثلا در گذشته عود فقط واسه کسایی بوده که مثلا عرب زبان بودن و اینها، هماهنگیشون بیشتر بود، بسترشون یکسان بود، خیلی متفاوت نبودن. ولی خب الان اینجوریه که بخوام مثال بزنم توی خط سولز رو میبینیم احساس میکنیم که مثلا به درد یه جایی مثل زبان عربی میخوره، خیلی انتخاب ما نیست شاید توی جایی، کما اینکه ولی توی این آلبوم داستان چیز دیگه ایه. ولی یه حس این شکلی داره. نستعلیق خیلی برای ما ایرانی تره تا سولز، با اینکه اینا خاستگاهشون اینجوری نبوده که مثلا یه عرب زبان سولز رو طراحی کرده باشه، ولی اینقدر اونجا استفاده شده اینجوریه که وقتی مخاطب میبینه اون حس بهش دست میده، حس مثلا زبان عربی شاید بهش دست میده. آره از آن خودسازی. و خب سولز قابلیت بیشتری داره برای اعراب به خاطر همون الف و لامی که گفتی، نکته جالبی. توی ترکیب بندی هم خب بیشتر جای مانور داره و میشه استفاده کرد. کما اینکه کتیبه‌ای تو مساجد استفاده شده اون به سولزن و داریم مثلا نستعلیق هم داریم که نوشتن، منتها خب عمدتاً کوفی، سولز، میدونی خیلی تو تزیینات اینا اول به ذهن آدم میرسه، یعنی طبق اون حافظه تصویری که داریم. آره حالا میام یه تم مذهبی طور این شکلی هم داره دیگه. این نستعلیق انگار یه جور شاعرانه تره. آره شاعرانگی جالبی، شکسته خیلی پویاتر و آره دیگه تمام
خیال پردازی ایرانی توی شکل خطه اومده. حالا جالب، من خودم هم خط مثلا خوشنویسی نمی‌کنم، میگم راجع به حال مطالعه صحبت داشتی. می‌کنیم، ولی آره مثلا دیدم برداشت با هم برداشت شخصی منه، میتونه چیز دیگه ای باشه، ولی استنباط من اینه که آره خیال پردازی ما توی شکست نستعلیق و حالا خط تعلیق قبل‌ترش و نستعلیق خیلی بهتر و بیشتره، اونجا بهتر میتونیم جولان بدیم. برای من جالبه که ما هرچی از حروف فاصله میگیریم مجدد آره برمیگردیم به حروف، ناگزیره. آره این شکلیه. به هر حال یه ارتباطی نمیتونیم منفک بکنیم از هم دیگه، حضور دارن، تو امان با هم دیگه حضور دارن. من این نکته جالبی که تایپ و تاک رو باش شروع میکنیم اینطوریه که ما حروف رو از زندگی انسان نمیتونیم حذف کنیم و اگه حذف شه خیلی اتفاقات عجیب غریبی کلمه رو نمیشه حذف کرد که کلا از نظر فرم. آره کمان خیلی از ارتباطات انسان مخصوصا تو عصر کلمه چون در نبود شیء که کلمه شکل میگیره دیگه، و خب تو باید بتونی بنویسی، حالا کلمه حضور داره و یعنی میگه خلأ تصویر کلمه رو به وجود آورد. جنس اصلا هر چیزی خلأ شیء کلمه رو به وجود میاره. تو وقتی چیزی نیست خطاب میکنی، آره، و حالا نیاز به نوشتار پیدا میکنی و ببین چقدر با این نوشتار بازی شده، چقدر خط تولید شده از بین رفته، چقدر فرمای مختلف تولید شده، و به نظر من بازی که انسان روی نوشتار داشته خیلی خیلی زیاده. البته تو موسیقی هم همینطوره، موسیقی هم در واقع این بوده تولیده حضور داشته توی خوشنویسی و خط و حالا فونت و اینا. انگار همه اینها که میگی از یک فقدان میاد، یعنی فقدان دو وجه داره، یا غصه خوردن یا کاری کردن. آره دیگه، یعنی باید چیزی همیشه بیرون میمونه و تو برای اینکه به اون دست پیدا بکنی شروع میکنی به کندوکاو، شروع میکنی به تولید و این شکلی پیش میره و ماجرا. خیلی جذابه. جالبه. آره من دارم به کارهای اخیری که انجام دادم فکر میکنم، اکثرا از فقدان اومده. از نظر من به اندازه ملودیایی که داریم میتونیم فونت داشته باشیم. آفرین، دیدگاه جالبه. یعنی خیلی جای کار و پیشرفت داره. آدم‌ها دوست دارن خوش خط باشن، البته که الان همه دارن مثلا تایپ میکنن، ولی کسی نمیگه مثلا من از این خط حالا زشت خیلی خوشم اومد یا خیلی حال کردم با این خط زشته. دوست دارن خوش خطی رو، مثلا دوست دارن خطی زیبا رو درک میکنن، یه حس زیبایی شناخته این شکلی هم دارن. هرچند من یه جاهایی ترجیحم اینه که برم اون بداهگی ها رو بهش برسم، دقیقا. نه اینکه اون خوشنویسی رو بکر بودن بیشتر توش. یعنی در نظر من اون زیباییه یا اون در واقع جستجوی به یه شکل دیگه ایه. من چه خوشنویسی اونجور جستجو نمی کنم، اتفاقا توی بدنویسی یا بداهه نویسی یا چیزی شبیه به این دنباله یه سری فرم جدید میگردم، انگار خلاق‌تر میشن. آره یکم اینجوری بهش نگاه میکنم. حالا راجع به خطوط گفتی که آقا مثلا تم یا لحن عربی، تم یا لحن فارسی گرفتن، این قضیه تو فونت یا تایپفیس هم مستدل شده؟ یعنی ما تایپفیس ایرانی یا تایپفیس عربی داریم به اون شکلی که راجع به خوشنویسی صحبت میکنیم؟ تیتر به خاطر اون فرم در واقع کروی که توی گوشه حروف هست خب ایرانی تره. خب همین ما تیز بکنیم احتمالاً یکم فاصله بگیره از ذائقه ما. درسته که به طور فرم کلیش نزدیکه ولی یه تأثیرات جزئی میذاره. آقا ممنون، مرسی، متشکرم. چه خوش رنگ و لعابن. آره. نوشه جان چیز دیگه احتیاج نداری. ممنون، مرسی. مرسی. آره شهرت لبی تر کنیم و گذر عمر ببینیم. آره این حضور داره دیگه، در واقع انگار به یه ظرافتایی رسیدیم
که اینا دیگه با اینا داریم کار میکنیم. خیلی تو ساختار اسکلت خط تغییر آنچنانی نمیدیم. عمدتاً خب فونتایی که طراحی میشن ساختار نسخو دارن، یعنی اسکلتشون اسکلت نسخه. حالا شروع میشه مثلا توی حساسیت‌های فرمی که حروف دارن یه تغییراتی انجام میشه حسب مثلا اون ذائقه یا اون سفارش کار تولید میشه. به نظرت این اسکلت تا کی دوام خواهد داشت یا رجوع بهش تا کی راه شار است؟ ببین نمیدونم این تا کی ادامه داشته باشه این موضوع، یعنی کی ما این ساختار رو بخوایم بزنیم کنار. ولی یه چیز جالبی برای من توی خوشنویسی هست، توی کوفی پر از کشیده است و الف‌های کوتاه. نه انواع کوفی رو نمیگم که بعداً مثلا تغییر کرد، ولی اون کوفی که تو ذهنمونه، کوفی ابتدایی خیلی اولیه هست، حروف خیلی کشیدن و الف‌ها کوتاه‌ترن و بعد این تغییر پیدا کرد، الف‌ها بلندتر شدن و حروف در واقع کوتاه‌تر شدن. حالا ما از کوفی دوباره انگار توی نستعلیق به اون ساختاره برگشتیم. درسته که فرما متفاوت شدن ولی اون ساختاره انگار حضور داره، الف کوتاه و فرمای کشیده تر، که حالا توی حرفی مثل ب خب این خیلی حضور داره دیگه، مثلا با تعداد نقطه های متفاوتی نوشته میشه. این کشیدگی این کشیدگی حضور داره، حروف کشیده تری دارن و الف های کوتاه. حالا درسته که بعداً مثلا این تغییر پیدا میکنه. بعد توی نستعلیق انگار ما اون ساختاره رو گرفتیم، کشیدگی داریم، الف‌های کوتاه‌تری داریم و این توی فرم حرف ب خب حضور داره دیگه. ما چند مدل کشیدگی داریم برای این موضوع دقیقا. و میبینی که توی کوفه اولیه بوده تقریبا تبدیل به یه ساختار دیگه ای شده و دوباره مثلا برگشته این شکلی خودش رو ارائه داده. این ماجرا اسکلتی میگی؟ آره میتونه یه رفت و برگشت این شکلی داشته باشه، هی به گذشته رجوع بکنه، دوباره از قابلیتاش استفاده بکنه و شاید اینجوری ببینم که دوباره ما تصمیم بگیریم یکم مثلا الف‌های بلندتری داشته باشیم، یا نسبت الان داریم اینجوری برخورد میکنیم که خیلی به کرسی نزدیک میکنیم همه چیزو. یعنی نسبت به فونت‌های گذشته تر ما در واقع اسندر دیسندر رو خیلی نزدیک به بیسلاین داریم در نظر میگیریم. خیلی این اتفاق داره جدی، این فشردگی اتفاق میفته. به خاطرش چیه؟ توی فضای وب ما محدودیتایی داریم، یعنی توی این باکس هایی که باتنایی که قرار میگیره خب نیاز داریم که اینا خیلی زیبا دیده بشن، خیلی بالا پایین نباشه، فضای منفی کمتری حضور داشته باشه. ضمن اینکه وقتی کنار اعداد قرار میگیرن اعداد ما روی دو خط موازی حرکت میکنن ولی حروف ما این شکلی نیستن. بالا پایین بیسلاین تغییر میکنه یا اون کرسیه. اینه که ببین داره این اتفاق میفته این شکلی. حالا بعدا ممکنه که این تغییر بکنه به یه شکل دیگه ای. یه نیازه که این رفتار رو بسازه. یا بهتره بگیم که یک ساختاری مثلا فضای وب، حالا دیسپلی هایی که وجود داره، به ما این رو میگه که ترجیحمون اینه که توی این فضای موازی شکل این دیزاین انجام بشه. محصول چنین چیزیه. حالا اگر که بعداً نیازی شکل دیگه باشه احتمالاً ساختار تغییر بکنه. جالبه فضایی که گفتی از این اسندر دیسندر قرار گرفتن اعداد بغل حروف و اینا، من خیلی ترغیب شدم کاراتو ببینم و فضایی که تجربه کردی. آره حتما. جالب. کجا میتونی برام بزنی کاراتو؟ حالا راجع به تجربه گفتی، من خودم محصول تجربه‌ام، یعنی اینجوری بودم که هم توی ابزار، روی متریالی که می‌نویسم خیلی کار تجربی این شکلی انجام دادم. خب کلاس خوشنویسی نرفتم، اینجوری حالت شاگرد استادی و اینا که بخوام برم یاد بگیرم نبوده، بیشتر تجربه کردم. یعنی رفتم ببینم که چطور میشه اثرگذاری کرد، حالا با هر وسیله، هر شکلی، و برام خیلی جذاب بوده دیگه. لذت آزمون و خطا
جایگزین آکادمیک شده بعد. آره این شکلی، یه تجربه شخصی این شکلی زیاد داشتم و دلم برای اون فضا یکم تنگ شده، چون خیلی پشت سیستم دیگه نشستم. آره دوست دارم که توصیه هم میکنی این تجربه گرایی؟ آره هر کسی البته متفاوته ها، گفتم اینو به تعادل رسوندنش بستگی به خود فرد داره، ولی برای من اینجوریه که یه فضای تنفس و یه جور مایه حیاته، وقتی داشته باشمش حالم خیلی خوبه. انگار تو اون تجربه یه دوزی از ماجراجویی و کشف و تجربه میکنی که آره من خیلی وقتا توی خوشنویسی مثلا یه چیزایی رو که هی خودم بررسی کردم متوجه شدم اینجا این شکلی بوده. یه مثال کوچولو بخوام بزنم، این توی کوفی مغربی حرف ه تنها که می‌نویسیم الان به این شکله که از سمت راست شروع میشه، اینطوری نوشته میشه و اون در واقع حالا طره بگیم یا اون قسمتی که بیرون هست به سمت چپه، ولی توی کوفی مغربی دقیقاً برعکس بوده و احتمالاً به خاطر برخوردهایی که وجود داشته با حروف قبلی این کم کم تغییر حالت داده. جالب. حالا کجا خودشون نشون میده؟ تو نستعلیق ما در واقع یه ترکیب دو حرفی داریم که لیگچر بهش میگیم ها. دیدید اینجوری مینویسن؟ این همون کوفی مغربی است که دوتا روی هم، شبیه دوتا یعنی یه ه و یه یه الفه که این شکلی چسبیده، جستارهای شبیه به این، یعنی این شکلی توی حروف سیر میکنم. این تجربه باعث شده این اتفاق بیفته، شکل حروف رو عوض کنه. حالا ممکنه مثلا اصلا غلط غلوط باشه، اوکی، مال منه، یعنی لذتی که من از این جریان میبرم، برداشت شخصی منه. ممکنه نه اصلا داستان چیز دیگه ای باشه. جالبه. حالا ما این رو تا اینجا تجربه کردیم که به مهمون‌ها هدیه میدیم و این هدیه معمولا در فضای استودیو اتفاق میفته. میتونیم اینو تجربه کنیم که اینجا هدیه رو به تو بدیم، چون از تجربه گفتی به نظرم اتفاقی که برندی مثل جیب داره رقم میزنه با شعاره که هرچه هست چیزی جز تجربه نیست، میتونه اینجا صرف کنه و واقعا تجربه گراییه، اصلا زندگی تجربه گراییه. موافقم. آره یکم تم چیز گرفتیم ولی آره نصیحت نیست، یعنی آره همینجوری دیگه. من تو حروف تجربه میکنم، هر کسی تو موسیقی، تو فضاهای مختلف، هر کسی به شکلی. آره براتون یک دفتر طراحی تقدیم به شما کنیم و امیدوارم اتفاقات خوب و هدیه رو تایپوتاک به من داده با حضورش و اینکه فضایت. آره این فضا رو رقم زده، خیلی برام لذت بخشه. حالا اینکه تو یه هدیه دیگه‌ای بهم میدی هم برام خیلی جذابه. امیدوارم که اتفاقات از سمت جیب داده خوب و جالب زندگیت در این جیب رقم بخوره. دفتر جیب فدای تو. مقابل دفترت خیلی محبت کردی عزیز دلی. میتونم باز کنم ببینم که چی هدیه داده؟ آره چرا که نه، باز امیدوارم که مورد پسندت باشه. بعد از عمارت میرزاخانی به کجا میریم؟ موزه نگارستان از نظر محتوایی به این فضا خیلی نزدیکه، این فضا خیلی جذاب. باز موزه پاسارگاد هست، موزه بانک پاسارگاد که خیلی فوق‌العاده است و موزه کمان و نوک داره. آره به نظرم گپ و گفت خوبی میشه اونجا هم داشت. حتما. آره جالب. کارات هم اونجا برات میزنیم، ببین چی بهم دادی. به هدایت خیلی چیز جذابیه. البته من اینجوری هم که همیشه روی صفحه بزرگتری می‌نویسم. امیدوارم این دفترم حس خوب نوشتن رو بگم. مرسی عزیزم. فدایت. ممنون از تو. ممنون از شما که تا اینجا ما رو دیدید و شنیدید. سیاق هر برنامه باید بگم که لایک، شیر، کامنت، سابسکرایب، اتفاقاتی که میتونه باعث دلگرمی ما شه رو دریغ نکنید. ادامه داره تایپوتاک، خصوصا اپیزود مهدی ارشادی. ما قراره به نگارستان بریم و حسابی گپ بزنیم، کارهای مهدی رو ببینیم چی در انتظارمونه. دمت گرم مهدی. دم شما گرم. مخلصیم. مرسی.